زی انجم تا به انجم صد جهان بود، خیرد هر جا که پر زد آسمان بود. زی انجم تا به انجم صد جهان بود، خیرد هر جا که پر زد آسمان بود. ولیکن چون به خود نگریستم من، کرانی به کران در من نهان بود. ولیکن چون به خود نگریستم من، کرانی به کران در من نهان بود.